سلام. یا آقا یه پلان بوده که پلان واز شده با ریزش زلزله و خلاصه هرچی که بوده. الان میریم جلو، از اول شروع میشه تو ارتفاعات 100 متری 120 متری از زمینه. ازرا جین نوخ ساعته یا اولش باید بری پایین، بعد که میای تو اینجا لایما ساروچا نور بزن اونجا ساروچایی که به حساب والا شب خوب در نمیه. اونا ساروچن بلادکاری شده ین که پلون بوده واس شده. بعد میریم جلو، اینجا مثل یه اتاق میمونه ولی اول راهه. حالا این اتاق کوچیک که اولشه که میری تو. خب میریم جلو، میایم دست راست. ما از سمت راست رفتیم که کارشناسمون گفته از چپ نرین، این راست ورودیشه. اینجا هم چپه که بالا پلم شده که بالا راه داره، معلوم نیست اتاقی چیزیه بالاه. ما اوباره دیگه نرفتیم، میایم پایین جایی که خودمون میدونیم. خب اینجا اینطور حالتی داره، این هم حالت پلم بوده. اینا ساروچایی که میبینین، بعد خاکی سخته، نمیدونم ساروچا سختنه که فکر کنیم طبیعیه، نمیدونم جریانش جوری. حالا خودتون که واردترین میگین، کارشناسی میکنین، به ما توضیح بدین بگین. حالا ما میریم تو. اینجا باید بشینی و وقتی میری زیر الان خودت دقت کنی میفهمی چجوریه. نگاه کن، اولش مثل راروه، این راروشه که ایورم برات میگیرم. ایورم یه اتاق هسته که پلم شده، که با سنگ و چی ریزشی پلم شده. حالا میریم جلو. خب بعدش ما اینجا که اومدیم فلش زدیم راه گم نکنیم. اینجا این فلشی که ما زدیم که راه گم نکنیم. از